دوستا و قومای گل سلام. قد یک ویدیوی دیگه در خدمت شما حاضر هستم که منی زیمو یک کرداری تاریخی را که منی کلچر از مو یا ولی معاشری از مو کست کافی اثر انداز میشه امور کست یک تنقیدی نگاه کنی. البته ما چرکی یک اکادمیک والا کست ویدیو نی است، برای عامه آدم است. ما خاطر کست سرسری والا کست تجزیه رمونم. شاید کست برای دوستا کست از دلچسپی خالی نباشه. خب برای زی کست مو دو مقصد دارم، دو کلان مقصد دارم، من ریزه ریزه مقاصد زیلیشن است، لیکن برای زی دو کتا مقصد چیگی است که چطور وقتی که یک قوم کست یک تاریخی واقعات را کست اور میگره و اور کست از دیل ازو یک اپیک استوری کست جور منه یا از دیل ازو کست یک لیجند کست جور منه. او کست چطور میتن نه صرف بله سایکی بله نفسیات خودی از اون مردم کست اثر انداز میشه، او کست چطور میتن کست نفسیات مردمای اطراف شر کست دزو لیول چینج کنه که او کست نه صرف برای از نه کست اقتصادی طور پر چیزا باشه، جیوپولیتیکلی والا کست باشه، بلکه برای نسل های آیندهش کست بلی تمام از نه کست اثر انداز میشه. خب او استوری کست استوری حضرت موسی علیه السلام است. یک او مقصد از ماسته که مثلا ما بگم چطور کسته این استوری چطور در وجود آمد. بس ما اینال کسته کم یک چند ریزه پرزیش کسته برایشم که گفتم بط خودون چم کسته سرشم خلاص میشه که مثلا کسته این استوری کسته چطور جور شده که از او بعد دیگه مذاهب هم از او متاثر میشه، حتی مدرن دور کسته مردم از او کسته متاثر شده. خب بغیر از او کسته دیونه مقصد از می درسته که وقتی که مطلب مو گو تاریخی واقعات که برای از مو که مایه یا گو روایت که گفته میشه یا گو تاریخی واقع که برای از مو گفته میشه مو کسته ایترنه یار چرکی بلی کتاب چاپ است یا فر مثالی گب کتابی است بز امور کسته از الف تا یا شرکت امور که روایت شده متر قبول کنی، نه بلکه یک تاریخی روایت که شده مو کسته باید یک لحظه بورتوه کنی خو یال او این واقع در کدام جای شده، سرزمین شده، سرزمین جغرافیه شرکت توخ کنی. خب این جغرافیه کسته بزی کی شده واقع کسته بز او رو مو زمان شر برتو کنده. او زمان کسته آبادی مردم ها چی قض بوده، اقتصادی مردم ها چی رنگا بوده، جیوپولیتیکل سیچویشن از او چی رنگا بوده، اونجا چی رنگا حکومت ها بوده، سایزای حکومت ها چی رنگا بوده، اونجا چی رنگا تجارت ها بوده، چی قض مین رها بوده، طرز استایل زندگی مردم ها چطور بوده. بز اونا رو کسته تو کنی قدزی روایت هایی که گفته میشه قدزنا میچ مونه یا نمونه. مطلب مو چیرنگ آرکیولوژیکل والا کسته ایویدنس یا شواهد که مو داره آیا اونا کسته قدزی روایتا میچ مون یا نمونه. بس او تر کسته مو کسته کم چیکار میشه که امو روایت که گفته شده، امو قصه که گفته شده، امو تاریخ که گفته شده امور کسته مو مبنایش بر حقیقت میشه. بس او کسته مور حسی عقاید کسته جور نمیشه، حسی عقایدی کورکورانه کسته بریز مو جور نمیشه. ایتر نمیشه که فرمثال مردم ها د بنیاد استوریا کسته د بنیاد لیجندز که جور کرده، بنیاد استوری که جور کرده، د بنیاد ازو کسته باید د بلی اذهانی از مو کسته حکمرانی کنه دیگه. اینی چیزا کسته بسیار اینی دو کتا مقصد است که ما میخوایم استوری کنم. خب ما کسته زیاد تایم شمور منی تمهید کسته ضایع نمونم، ما کسته مورم در طرف مین استوری. خب استوری چیز است؟ استوری کسته از حضرت موسی علیه السلام است. دیگه اینالی کسته حضرت موسی کسته البته یک کلان حسی تاریخ دانا کسته مردمای که ارکیولوژیست است چرکی اگو ثبوتی اگزیستنسی حضرت موسی کسته در وجود نماید از خاطر یک بلوک مردم ها کسته اوت رایت کسته ریجکت نکی یکی تر آدم کسته اگزیستم مکده. بعضی هم اگر نه مثلا فرض اون کسته مختلف کردارا بده. خب مو دزو لیول کسته نموری، ما کسته دزو چیزا کار ندارم. ما کسته خالی میخوایم بگم که فرض مثلا می لیجند که جور شده، می استوری که جور شده از حضرت موسی که جور شده، این بیسیکلی یک بلوک واقعا ریلیتیو مطلب کسته دیگه کرکترها کسته یک جایی که جمع شده، تاریخی واقعات کسته زو جمع شده و کسته در صورت یک استوری جور شده. بالکل مثل قصه چیز وری مثل قصه رستم و سهراب وری که جور شده. مثلا کسته تو منی استوریش که بگی تو رو خو مگه نامای گو علاقه کسته که مگه و نامای از علاقه تاریخی طور پر وجود داره، یا باز نامای باز آدمار کسته مگه باز نامایش افسانویه، بعضی علاقهش افسانویه، بعضی واقعات چی کسته تاریخی واقعات است، لیکن اون تاریخی واقعات در کسته اونا مطابق استایل خود کسته فیت کرده. یعنی واقعی تاریخی واقعات را کسته از مختلف جگار کسته جمع کرده اور کسته در صورت استوری کسته ورده، در صورت لیجند ورده کسته منی شامل کرده. خب
دیگه منی حضرت موسی که است تمام چیزش که است پیدایش شما استوری پیدایش که است خبری نه دیگه نالی استوری پیدایش حضرت موسی که است صرف یونیک د حضرت موسی نه بالکل سیمیلر استوریا که است د منی بابولم بوده د منی کونه زمان انشینت عراقم که است د منی زو که است بوده دیگه نال که است شما که است میتونین اور که است سرچ کنین شما اگر بورین منی چیزا که است لکایی کن سارگون اف اکند که است سارگون مطلب اس ای آر او بخشش باشه اس ای آر که است جی او ان که است سارگون اف اکد که است ای کی کی ای دی که است شما اگر کنین شما که است استوری زور پیدا میتونین از خاطر زو که است استوری زو که است صحیح تر است چرا که او استوری که است اونا د صورتی او زمان که است ترنگیز موری حروف عربی نبوده که در صورتی که مثلا معاصرگیر لکن د حروف عربی فارسی عربی که در صورت حروف عربی لکای میشه اردوم که است د مزو حروف که است لکای میشه او زمان که است خطی میخی بوده در صورت میخی که است که ورد انگلیسی که است مور کیونوفارم مگی اونار که است اوناد ولی سنگم کندم کده منی گیلم که است منی چیزام کده دیگه او استوری از خود که است او لکای کده که مثلا که است او چرا یک بادشاه بوده و او که است لکای نه خو یار ما که است چطور همبل بیگینینگ داشتم بازو مو استوری خور که لکای کده شما که است بنی گوگل که کنین شما که است پیدا منین که است بالکل پوره مو استوری زوره ترجمه شده که است لکای کده چرا اوریجینال چ منی یونیفارم بوده منی خط میخیه لیکن د مدرن چیزا که است شما تو کن بازو استوری از خود خوری ترمگه کی یک است ایکی که است های پریستیس بوده مثلا که است پریست که است شما که است حساب کنین که یگو دنا مفتی بگی یا یگو دنا مجتهد بگی یگو دنا عالم کلان ترین عالم که است باز او های پریست میشه باز اگر او زن مو بوده بازور که است پریستیس میشه دیگه مثلا که است نتا حساب کنو که ایکی که است یک دنا روحانی پیشوا بوده کلان ترین روحانی پیشوا که است بوده بازو که است از طوری ناجایز تعلق که است پرگننت میشه مطلب که است وقتی که اولادش پیدا میشه مطلب که است بازو خو تو اگر یک پیشوا روحانی پیشوا یک مردم باشه اورم که است کلانترین عهده بس تو کم توش نی نه اورم که است ناجایز تعلق که است بس تو که اولاد کنی خو یک ناجایز اولاد که باشه خو بازو باید که است چی مردم پوت کنی بازم خاطر بریزو کی مطلب اولاد خو از چی مردم که است پوت کنه نه صرف خود خو پروتکت کنه اولاد هم پروتکت کنه بازو که است قد نیا که است او که است یک دونه باسکت که جور کرده یک دونه باسکت جور نه بازو باسکت که است قد قیل که است چیزانه باسکت اگر تو بیلی خو منیا او که است غروب میشه دیگه خو یکو چیزانه در بازو که است چیکار نه که سیل منه که مطلب حساب کن که پروتکتیو لیر که است بریزو قد قیل گرد بردزو مو مل چیزانه بازی نونو خور که است منی زو باسکت میله بازو که است یلانه بازو که است آماده ده دیگه مثلا که است دیگه دیستگو فیشرمین بده یا مطلب گو آدم که مایا بازو کسته ایر کسته کٹا منه بازو کسته کٹش ده بازو کسته کینگ جور میشه که مثلا کسته کینگ میسوپوتامیا کسته منیزی جور میشه و قصه نمرود درم کسته از دیلی مطلب امزی بادشاه کسته انسپایر شده گفتم خب این صرف تو مطلب قد استوری حضرت موسی کسته قد برچ کسته چقدر مطلب ریزمبلنس در اونجا کسته دیگه مطلب گفته فرعون که است فرست بورن چایلد که است شما خبرن دیگه استوریش که میگه مطلب کاهنای زو که است یا فر مثال که است آدمایی که مطلب د بنی اسپریچوال والا سرویسز میده د منی درباری فرعون که است کاهناش که است اور موگه کیار مثلا که است گودنه بچه که است پیدا میشه از منی بنی اسرائیل که است کی امیتنا صبح که است تو قتل کنه وزوم گدیگارچ قص کی پریزی کی اور پریونت کنه دیگه مگارچ قص کی خاتو کی فرست چایلد والا بوده مطلب بچه والا کی اولاد کی مکده بزمنار گفته تمامیش که است بوکش که است دیگه همزه خاطر که است ای که موسی هم که مطلب وقتی موسی پیدا میشه دیگه اور که است میگره منی باسکت ملش مو خودش استوریش خبرن دیگه اور رینه منی دریای نیل بزور که است خواری فرعون که است میگره اور که است دمنی درباری چیزا که است کٹا میشه منی دربار خود فرعون کٹا میشه و یک کزی پرنسای فرعون که است جور میشه منی دربار که است مثلا د صورت اولاد که است اور که است کٹانه شما استوریش خبرین دیگه تو مطلب این استوری قد از این استوری که مثلا که است دمنی میسوپوتامیا شده اردوش که است سیمیلره و اینا نه صرف که است دمنی کونه عراق که است و کونه مصر که است از والا استوری که است بوده بلکه دمنی یونانیا هم که است مزیالا استوری بوده
نه صرف کسته که در گینه زمانه بوده بلکه یالی در جدید دورم کسته. نه مثلا شما در منی جدید دورم کسته اوریجنی تارزن را کسته شما میگرین که مثلا یک دانه بچه کسته اور ابندن شده در منی جنگل کسته بازو بچه کسته در قد جانورا کٹا موشه بازو کسته پروتکتی مطلب کینگ جنگل کسته جور موشه بادشاہ جنگل بالکل سیمیلر استوری کسته کینگ جنگل جور موشه او جنگل را کسته پروتکت نه. دیا کسته شما کسته استوری سپرمین را کسته میگن که مطلب سپرمین را کسته ای کوابش ایلینز بوده مثلا کسته او را اموردن کسته بندن کده بله زمین بز بله زمین کسته دیگه آدما کسته اور کټامونه او کسته سپیشل پاورز کسته در بزو کسته اور یوز مونه بریزی که مظلوم را کسته پروتکت کنه دیگه مطلب کرایم را جرایم را کسته روک کنه. استوری سپرمین هم کسته اینا مثلا دیگه این کسته حضرت موسی هم که استوریش که جور شده بالکل اوریجنی سپرمین و اموتر سپرمین کوالیتیز هم داره. نه این الفر مثال دیگه شما خبر هستین که از بله معجزایی که حضرت موسی داره مثلا یک 3 دانه معجزه اولیش که مطلب شرده داده امو بوده که مطلب کسته که دنده خوره یا عصای خور که پرتاو مکدو کسته در صورت مار چیزا مو شده دیست خور که دمره جاغه برو بودم که دیستاش کسته فول سفید کسته مو شده و او کسته آوره که مطلب منی دریا میندخته آو کسته فول دریا کسته دمره سرخ مو شده دریا کسته فول خونی کسته مشده. بهرحال مطلب مردم بریز ناکسته مختلف اکسپلینیشن داره لیکن شما توخی مطلب طور اموتر که مطلب منی سپرمین یک سوپر کوالیتیز میندخته سوپر هیومن کوالیتیز میندخته اموتر که منی تارزن کسته سپیشل استرنگت میندخته که مثلا قد جانورا گب میزنه قد بیزو کسته گب میزنه قد چیزا مطلب در لنگویج خودون از نادیگه اموتر که بیزو گب میزنه رنگیم زبان زور گب میزنه زبانی شیر گب شیر میزنه توخ متا یک سوپر نیچرل کوالیتیز دیگه که مثلا تو میگن نه قد جانورا کٹش زبان از ناریاد گرفته قزنا کمیونیکیت نه جنگل را رن مونه اینجم که حضرت موسی کس سوپر کوالیتیز میده. او کوالیتیز چی رنگ کوالیتیز بده که او کوالیتیز را کسته بیسیکلی مردما او زمان کسته انسپایر از چیز بده او زمان کی گرد چرگو زمان است تمام اموتر کی یال فیلال سوپر پاور کسته امریکا او زمان کسته مطلب از حضرت عیسی علیه السلام کده 1.5 سال پیش کسته از او قدم کنه مطلب بوده دیگه مثلا کسته دوری حضرت موسی کسته که نادروش گپشی میزنه مطلب 1200 سال پیش از حضرت موسی یا 1300 سال حضرت پیش از حضرت موسی درو گپشی میزنه دیگه. مثلا کسته او زمان کسته فرعون کسته او کسته مثلی چیزا کسته مصر کسته مثلی امروزنی امریکا ور کسته سوپر پاور بوده و سورسی خوراک دیگه نیل کسته که میماده دریای نیل بسیار یک دنه دوردراز نیل است موسم کسته اونجا میشه کسته گرم است دریای نیل که میماده بس دریای نیل کسته از خود یک دجله داره یا دلتا کسته که داره که مثلا کسته سیلاب میکردن و اون مردماش کسته از بس که خبر بده که یار کی سیلاب میشه کی آو دریا بال می کی آو دریا تا میشه کی سیلاب میشه بس کی سیلابی نیستن بس د بنیادم زو کسته اونا چیکار میکرد که کشت و کار میکردن. من از لحاظ کلندر کسته اونا بسیار خوب ابزرور بودن و خوب صحیح تمام چیز رو کسته ریکارد میکرد دریای نیل را. در از خاطر دریای نیل کسته یه خوبیش دیگه شمسته که باد که میچلا مثلا کسته خوب صحیح دایرکشن میده که تو یعنی نه صرف کسته تو سورسی آو بوده سورسی اگریکلچر بوده سورسی ترانسپورت بوده. بزمزو خاطر کسته مردمایی که گرد بردی علاقای مصر بوده مردمایی کسته تمامی کسته زندگی چوپانی کسته زیادتر داشتن. بزمزو خاطر کسته مردما که او زمان که خشکسالی مشده بز منجی که مردما قحطی مشده لیکن منی مصر کسته قحطی ده قراری کسته نموشده و کلان آبادیر کسته سپورت میکرده. گرد برد مصر کسته زیادتر مردما کسته زندگی چوپانی والا کسته داشتن زندگی های مردما و قصد چیزا نبوده. بزمزو خاطر مصر چر که پیداوارش زیاد بوده اینا کسته از خاطر دریای نیل کسته باز اونا کسته فول کټه کټه گرینریز داشته اونجا مثلا کټه کټه ذخایر داشتن که منیز اونا کسته گندم را ذخیره کردن و اونا پر سال کسته خوراک کسته د منیز نه اویلیبل بوده مایی بوده و زیتون بوده و کسته از کزو تیل میگرفته و گندم کسته اینا کسته داشتن. بزمزو خاطر خوراک کسته منی مصر فریمانی بوده. بزمزو خاطر که میالی د زی دور کی مو است د دور از مو که فرمسال مردما برای کار کسته گازمان کسته مردما یک
20 سال پیش مردم برای کار در کویت رفت بزیال کسته فرمسال مردم کسته در استرالیا کسته موره حساب کنه او زمان کسته استرالیای او زمان کسته مصر بوده برای مردم اطرافش کسته بدمزو خاطر مردم کسته هر چیز رو طرف مصر توم کده ایز کلچر خو کسته سورسی کلچر خم سورسی اینکم هم کسته برای زندگی بهترم کسته مردم برای تجارت مرافته مزدورا کسته برای کار کسته اونجی کسته مرافته بدمزو خاطر کسته اینا کسته کوشش میکرده که هر چیزی که در منی مصر بوده او کسته سورس طاقت بوده و چرا که منی مصر کسته جادو کسته بسیار عام بوده و مردم بوده که فر مثال کسته او تر کارام کرده و تر تریکس کسته میچلاندیال خود دور مو میجیک را دنوانی تریک تو اونه دیگه خو زمان مرتبه تر مردم بوده که اونا کسته تریک میکرده و از ترویزو تریک کسته مردم را بسیار کسته متاثر میکردن دیگه یک از او تریک کمی بوده که مثلا کسته تو چوب خور کسته در صورتی چیزا کسته چینج کنو در صورتی مار کسته چینج کنو یا رسمان کسته در صورتی مار کسته چینج کنو یا که فر مثال کسته تو آور کسته چینج کنو کلاری آور کسته چینج کنو برای مردم کسته بسیاری چیزا کسته انسپایرینگ بوده دیگه مردم کسته از کسته بسیار متاثر میکنه مثلا خاطر معجزه‌ای که برای حضرت موسی اینا متصور میشه او گواه بوده که مثلا کسته بگیار اینا کسته تو یو قرار میتنه که کاهنایی که دمنی دربار فرعون است مو قرار کسته میتنه بس چرکی حضرتی چرکی مطلب منی مصر که فرعون بوده فرعون کسته خود خدا گفته بزنام که تو مو کسته باید خدا داشته باشه که از فرعون کدام کسته مضبوطتر کسته یا چیزا کسته باشه بزمزو خاطر اینا یک کرکتر سوپر هیرو که میگره سوپر هیرو اینا کسته مثلا کسته دمبوره دو که فرعون را چالش کنه برایزی که مردم کسته اسپریت بده برایزی کسته چیزا کنه نال ما کسته مزید استوریاش کسته برایش میگم خب دیگه یه خوی درسته که فاوندینگ فادر والا کسته میت نه مثلا اوریجنش کسته یک میت که تو کرییت منی ما گفتم که این میت کسته نه صرف د اینا کسته د منی مردمایی که مو قبایلی بنی اسرائیل میگیم مو زمان نیشن نبوده در صورت یک قوم نبودن در صورت مختلف قبایل کسته اینا بودن دیگه اینا کسته برایزی که مردمای کسته یک جایکی کنه در صورت یک قوم کسته منی جور کنه چرا که نامنی کلو اختلاف کرد قبایلی مردم دیگه خودشون خبر هستن من یک دیگه کسته کلو اختلاف داشتن و او زمان که نام مطلب او زمان که اینا مهاجرت کردن که آمدن در کنعان که مو گپشیر میزنی کنعان مطلب حساب کنو که موجوده اسرائیل است فلسطین است لبنان است پارت سوریه است اینی علاقه کس اینا جمعاً کس مردمای کنعان میگه پیش از اینکه مطلب اینجی اسرائیلیا کس اینجی بایا مردما کس اونجی آلریدی سیتی استیت بودن مردما کس دمنی ویلیز کس شهر کس آباد بوده بزینا که مادن آبادی ازنا کس اینا اول بله کووا بودن قبایلی مردم بودن اینا کس بله کووا کس ریزه ریزه ویلیجز کس جور منن و کارای چوپانی میکردن بزینا استه کس قبایلی مردم همیشه کس سری مردمایی که سیتلد مردمایی که دمنی شهری زندگی مونه اثر از نکرده زورتر میشه قبایلی چرا که مردم قبایلی کس جنگجو مردم کس در صورتی منظم است مردمایش منی شهر که تو مردم که زندگی نی مردم کس منی تقسیم مونه و زیاتر مردم شخصی والا کس زندگی کس اختم میشه بزمزو خاطر و مردم سست میشه لیزی میشه بزمزو خاطر کسایی که مردم قبایلی که دبل شهری والا مردم زور میشه یه میشه حصه تاریخ بوده من هر جایی که متوقن قبایلی مردم کس آخر کس اونا بلی شهرها کس قبضه مونه مطلب کس خب اینام که ماده دول بلی کووا بودن بزمزو خاطر کس استه کس اینا قد مردم شهر جنگ نو شهرها کس میگرن خلاصه ما کس درو استوری کس درو پیش مورم خالی ما کته ترشمور کس میخوایم بگم یک جغرافی از این علاقه کس بگم لیکن پیش از این که اینا کس باید دمنی سیتل ایریا باید دمنی شهرها که باید مثلا اینا کس او دورانیر که ندارو گپشی میزنه و کس 1200 سال پیش از حضرت عیسی علیه السلام است لیکن از او کده پیش یک واقع دیگه شده که او واقع کس قد استوری حضرت موسی کس تعلق داره او تعلق را کس استوریش کس مازی پیش مطلب قچمو کس واقعشی قدشمو کس چیزا کدوم او کس قصوری اور کس مصری کس قصه هاکسوس میگه و زموتر که ما دیگه چند پیشتر که گفتم که مثلا مصر کس بسیار آباد علاقه بوده بسیار پیشرفته علاقه بوده مردما کس برای کار اومده بس یک میکس چری مردما مرافته مثلا این مردمایی که دمنی لبنان بوده دمنی سوریه بوده مردما کس
که دمنه فلسطین بوده و مردمایی که مطلب قبایلی مردمایی که بنی اسرائیل بوده مردمای قبایلی علاقه کسته اینا هم کسته برای مزدوری برای تجارت اینا کسته استیسته کسته در مصر مای و در نوردرن ایری مصر کسته یک زمان آبادی از نای قسکلان میشن مردم مختلف میکس خالی یهودی نه مردمای مختلف از مختلف قبایل از مختلف چیزا چرا که اونا تمام برای کار ماده همینطور که امروز استرالیا هست شما وشنید که اونجا مورن شما مردم از افریقا شما میگرین از ایشیان کسته شما کسته اونجا مردم میگرین عرب شما کسته میگرین از یوروپ کسته شما مردم تو مردمای مختلف میکس چرا که تمامی کسته برای تجارت و برای کار و برای خواندو و برای چیزا کسته موره او زمان کسته مردمای کسته تمامی مصر موره لیکن یک زمانی نه دبلی مصر او قدر آبادی از نه کلان موشه در نوردن ایریا که مثلا اون سردارایش مثلا اینا منیخ دو طبقه داشتن مردمای بوده که مثلا پیسه دار بودن و ترایبل لیدرز کسته بودن دیگه اونا کسته که در مصر که موره اونا کسته خود یک چند خواصی دیگه برده اینا که بردن قد خود گوڑه که مبره و گوڑه کسته در پس پشت زو کسته چریورز کسته بوده مثلا کسته یک تایپی بگی بوده که اینا کسته دمونیش میشتن دو سه گوڑه یا چهار گوڑه روی دروی میکده بگی رو در پس پشت میکده منی بگی کسته یک دو نفر استاده میشته گوڑه فول در تیزی مرفته و پایه ازو کسته سپایکس داشته یعنی نیزه داشته در پایه کسته ای چیزا کسته مصریا کسته نداشتن و علاوه از نه کسته اینا که اونجا مورا ترکمان از نه کسته کامپوزیت ترکمان بوده یعنی میکس متریال بوده که خوب سعی کشم خورده و تیرایش کسته سعی چیزا بوده یعنی مطلب از لحاظی ویپنری از لحاظی ترانسپورت این مردمایی که از این علاقه که ماین که مثلا کسته از علاقه کنعان که مردمای میکس که دو علاقه مورن نه صرف اینا ترایبل مردما بودن سردار داشتن مردما کسته پس پشتی آدما داشتن دیگه اینا کسته خوب سی گوڑه ترانسپورت و سی تیر کسته و اینا خانه که جور میکردن خانه کسته گرچه میتر که مویال درو جون چار دیواری جور میکردن خوب رینفورس میکردن اینا استیستی مردمایی که در مصر بودن بله شمالی علاقه مصر کسته اینا قبضم وقتی که اینا استیستی قبضه که مونه بس مردمایی که در جنوبی علاقه مصر که بوده اونا کسته تابال زیردیست فرعون بوده بس اونا کسته جنگ من خلاف از ناکسته دیگلاس تو نکیار نا نسب ملک از مور کسته گرفتن نوردن علاقش بس اینا خلاف از ناکسته جنگ نه بس اینا کسته اینا شکست میدن بس اینا کسته از منی مصر کسته برو بدر منه دیگه اینا کسته مردم یهودی نه بودن اینا میکس مردم ها بودن همونطور که ما گفتم که مردمای تاجر بودن آماده بودن مردم ها برای مزدوری آماده بودن و اینطور نبوده که در صورت گروهی باید اینا استیستی آماده هر تایم که قحط سالی بودن گشنگی بودن بیروزگاری بودن بیکاری بودن اینا طرف مصر می آماده دیگه مردم ها دیگه بس اینا کسته بس اونو کسته یک استوری کسته جور میشه بس اینا کسته چیکار نه که مردمای یهودی کسته اینی استوری کسته میگرن اونا کسته استوری از خود کسته جورنه اور کسته اگزودس میگه استوری اگزودس که شما شنیدین که حضرت موسی کسته مثلا کسته که در دربار فرعون بوده او کسته در دربار فرعون میخانه اون چه کسته کټا میشه باز اون چه کسته فرعون که اولادش تربیت میداده اونا جنگی تربیت هم میداده انجینیرینگ هم کسته میدادن چرا که اونا یو چیزا کسته مصری هر چیز رو کسته ریکارد میکردن موسم رو کسته اونا ریکارد میکردن کسته تاریخی واقعات رو کسته اونا ریکارد میکردن بزنس و کاروبار رو کسته اونا ریکارد میکردن مذهبی عقاید و مذهبی رسومات خور هر چیز رو کسته اونا فول دیتیل کسته ریکارد میکردن کسته نه صرف کسته دبنه دیوارا کسته ریکارد میکردن بله پیپایرس کسته هم کسته اونا کسته ریکارد میکردن از نهی که اونا کاغذ جور میکردن بله ازنام کسته ریکارد میکردن زو خاطر مصریا کسته بسیار تفصیل ریکارد کردن چند هزار سال که اونا که زندگی کردن فول یک چیز اونا کسته ریکاردید هسته بزو خاطر تو خاطر منی ریکارد از نکسته تو نام موسی کسته نمیشنوی تو منی ریکارد از نکسته نمیشنوی که مثلا کسته کلان حسی مردما کسته اونا غلام جور شده باشه و او غلاما کسته یک روز بغاوت کنه باز او کسته فول د کلان پیمانه کسته اونا از منی مصر برو بداشته باشه دیگه ای کسته قصه استوری اگزودس است که ما شما دارم میگم که از کجا انسپایر شده سورس ازی کسته بنیاد چیکار شده که اون مردمایی که در صورت مختلف مردما کسته که ماده در صورت مزدور و تاجر دینا نوردن حصه مصر که میگره بس دیگه حصه مصر کسته اونا غلام نبودن جنوبی حصه مصر کسته فرعون چی خلاف نه جنگ نه اونا شکست میده اونا کسته برو بدرنه بس چند ست سال بعد چی کسته یهودیا کسته و استوری کسته جورنه که خو اینجا کسته حضرت موسی
حضرت موسی کست دمنه دربار فرعون کٹا میشه، مو غلام بودیم مردم ها کست اونا کست انتر اولتا از ما رو کشتن که مثلا این کرکت است، صحیح نی است، این استوری است که استوری جوشتن که مثلا اولاتای فرست بورن اولاتای از نار کست کشتن این استوریه. بس برای ازو کست حضرت موسی کست خواری چیزا کست فرعون ورد منی دربار کست بچی د صورت بچی کست ور کټامونه بزو کست اونجی نه صرف انجینیر جوړ مشه، اونجی کست جنرال جوړ مشه کست برای فرعون جنگ مونه د خلاف دیگه مردم کست، بس برای فرعون کست شهرار کست آباد نه، یعنی استوریا کست بزوزو ادو خبر میشه خو ما یهودی استم بس مردم از خو ترتونه کی و نه غلام است، ما درو استوریز ندارم وای خز مردم است کی مردم از مو کست درو غلام د چی بدحالی کست درو زندگی نه خود از پرنس است، خود از شاهزاده من دربار فرعون کست یک جنرال هم است، انجینیر هم است، پرنس هم است در یک وقت بزوزو بعد کست تو نه خوی مردم بزو کست چیکار نه کی مردم خو میگه خو سه ماشمور نجات میدم وزیم مردم را پورر کست چیکار نکی از منی مصر کست برو بدرن و شما استوریش خبر استن که مگه از منی دریا که برو بدرن مشه قد دنده خی میزنه و دریا کست دو شق مشه و مردم مور و فرعون کست پشت ماه و فرعون کست غرق مشه دیگه یک لیجندری استوری است که مطلب موگو ایویدنس یگو شواهد از یوالا نداره که مثلا یک کلان ایسی مردمان جو غلام بوده مطلب یک مردم غلام بوده ایر کب نیه که مطلب درباره فرعون دمنه مصر کست فرعون چیزام بودن مزدوران بودن که یک بولی یهودیام کست از خاطر غربت و از خاطر چیزا اونجا رفتن، از خاطر قحطی رفتن مزدور بودن، در خانه مردم کست مزدوری میکردن و در صورت غلام هم کست بودن که در صورت مختلف جنگا که شامل بودن، گرفتن قبضه کردن آوردن غلام جور کرد، لیکن در صورت یک مردم که پر یک مردم رو اونجا ورده باشه اونا غلام جور کرده باشه و او برو بدر کرده باشه، چرا که بعضی مکسیمالیست مردم هسته تو خیلی مو دو داره، یک مردم هسته که مینیمالیست چیزا داره، بعضی مکسیمالیست، بعضی مکسیمالیست های نامگه که او مردمی که حضرت موسی مردمای یهودی که میخواسته برو بدر کنه منیزو کسته 6 لک مرتکه بوده، خالی 6 لک مرتکه بوده که میگه یار اگر خالی اون 6 لک مرتکه بوده تو اگر منیزو اولتای ریزه و زن و باکول و اینارم کسته تو منیزو که شامل کنی خود تقریبا آبادی 2 میلیون انسان میشه، 2 میلیون انسان کسته او زمان کسته توتل آبادی مصر کسته 4.5 تا 5 میلیون آبادی بوده. تو خود اندازه ده اگر تو یک آبادی نصف آبادی یک ملک اچانک برو بدر شونه خود تو تقریبا اکانومی اقتصاد یزو ملک تو فل تبانی دیگه وی تر خونم شکل نسب بجی شاو کسته ده یک شاو کسته تون 2 میلیون انسان کسته که برا تو مردم خبر نمیشه دیگه بزمزو خاطر کسته و مصر یکی در چیزه داشته که اونا هر چیز رو ریکارد کردن، موگم که مثلا موسم را اونا ریکارد کردن، تجارت کسته اونا ریکارد کردن، سیاسی واقعات ریکارد کردن، مذهبی چیزا ریکارد کردن، منی زو ریکارد یا خوی ریکارد از نه اید نیه که قسکلان مردم غلام جوشته و این ریکارد ماس مایگریشن که تقریبا نسبی آبادی رو تو بگار برو بدرشته باشه از این ریکارد وجودیت نداره و دویم گزی که مثلا فرعون اونجا غرق شده باشه این ریکارد کسته وجود نداره. یعنی منی تمام از این چیزا کسته باوجود ازو که باوجودی که بسیار دیتیل ریکاردینگ هر واقع که دمنی مصر مشده اونجا وجود داشته ریکاردی از اینا کسته این تمام از این واقعات کسته دمنی از اینا بوده. ها پس امزو خاطر اینا هم که این ریکارد کسته چیکار شده این ریکارد کسته اینا جور کرده امو هایکسوسه که ما استوریش کسته مگم که مردمای بیگانه که اونجا ماده ده قبضه کرده ده اونا را اونا چیزا گرفته ده اونا صرف یهودی نبوده مختلف مردم اونا که برو بدر کرده این زو استوریا کسته اونا انسپایر شده ای چیزا کسته ای استوری کسته اونا جور کرده. خب بس عالی و مردم کسته رفتن برای 40 سال کسته نامنی صحرای سینا کسته سرگردان میشتن. خویالم که اگر یاری که 2 میلیون انسان که 40 سال اون چنشنه خود تو خب باید اونجا یک ساین اینهیبیتنس خب باشه نه مطلب اون جایی که اونا که پڑاو کردن خیمه زدن دیگ پخته کردن گو ساین پاتری خب باشه، ساین گو جیولری خب باشه، ساین گو کٹلری خب باشه، هر جایی که مردم کسته برای 40 سال اگر تو در صحرای سینا میشنی تو یه گو پارتسی پاتری که اونا داشتن مطلب اینا مثلا که برتن کی جور میکردن دیگ میگی که مطلب قد گیل کی اینا جور میکردن اونجی مطلب آتشخانه جور کردن مردمان شیشتن جانورایش بودن هیچ یه گود تایپ ایویدنس که تو دمنی زو که تو وشنامنی بعد تا 40 سال اینا مگه اونجی بوده از این دوران 40 سال که حضرت موسی که مورد بلی توی کوی سینا که
باز از بعد کست از اونجی کست اونجی پیغمبر جور میشه، از اونجی 10 کاماندمنتس کست میره و از بعد که اموتر مثلا کست اونجی شیر میگنه که مثلا کست یه دونه درخت و درخت کست آتش گرفته و درخت میگه ما خدای تستم، استوریش مو خبر استین قصایش منی مذهبی چیزا کست میگه. باز موسی میگه خو اگه ما بور مردمار طرف است دعوت کنم، باز مردما خزمه ثبوت میخواد، ثبوتا چیز است. باز موسی معجزه که ما شما رو گفتم که مثلا کستم گه خو تو دندیخ پرتو کو دندیت مار جور میشه و دستمنی جاغیخ کنه گرو بدر کنه دستایت کست سفید میشه و اگر تو اور بیندختی او کست خون جور میشه دیگه. تو خنال اینا مثلا کست یک لیجند جور کده خو که مطلب 40 سال اینا کست نافرمانی خدا رم کده نه سرگردان بوده، از بعد اینا کست اینج مادن ولی موجوده فلسطین کست اینا قبضه منن و کست اول نم بلقاش کست اینا جور منن، اول نه شهرای کست جور نن د نام یروشلم کست پایتخت کست اینا جور نه. باز حضرت موسی ما دوباره کست فرعون چالش منه، حضرت موسی کست برار هارون را کست نایب خو جور نه، بس خود چی مور موسی کست چیز فرعون را کست چالش نه دیگه. نال تو خی اینال از منی دی لذی کست باید مونج کست دو چیزا کست بگیرینه امی که مثلا تم یار مردمای از مو کست غلام جور شده و تو کنج یک لیدر برو بدرم شو و لیدر کست ور از منی غلامی مردمار کست برو بدرن و وقتی که مردما کست که نافرمانی خدا نه اینا تا 40 سال سرگردان نه، وقتی که اونا دوباره که درای راست مایه باز اونا کست وعده میده که خوب بورین شما کست یک دنه ملک نو ملک د نام اسرائیل کست شما کست جور کنین برای کست که پایتخت کست یروشلم باشه. تو نتای تمام از این استوریا چیز است یک مورال استوری بده، یک مطلب یک مذهبی قاید بده. خو که هر زمان شما نافرمانی خدا رو که کدین شما کست شکست میخورین، غلامی دیگه مردم جور میشین. بعض کست شما خدا رحم منه بله شما کست یک دنه هیرو میره و هیرو شما کست در صورت حضرت موسی و که شما رو نجات میده. شما که بعض نافرمانی خدا رو کدین شما 40 سال سرگردان نه، باز هر تیم شما دوباره رای راست مادین شما تو یک نو ملک میده، شما کست یک قوم جور کنه، شما یک چیز جور کنه. تمام از این استوریا کست بس خود یک مقصد داره. مقصد از او است که یار اگر شما گو زمان شکست خوردین، شما کست تایپای شدین، شما کست که مظلوم شدین، ناامید نشین، امید خور کست د خدا بستکین و درای راست باین، مطلب شما پرستش پروردگار کنین، د خدای ایمان کست واحد برین، د کلچر خود د ثقافت خود د ایمان خود از او چیزا که شما مضبوط شدین طرف خدا رجوع کردین، یا قوم که شما جور شدین خدا برای شما گودن هیرو میره، باز او هیرو کست شما رو نجات میده، شما قوم جور منه، شما چیز جون. این کست یک مورال بوستینگ کست یک استوری است که مثلا ما شما رو میگم که سورس اینسپیریشن، مثلا یک حضرت موسی چطور پیدا شده او کست چطور است، باز یکی یک تاریخی واقعش ده که مثلا کست لیکن اون قد قوم یهود نبوده، اون میکسچری مردم بوده دیگه. اورم کست اونا یک استوری جورنه، یک استوری در صورت اگزودس جورنه. بزیال مسئله ترسته که مردم کلو انسپایر است، مردم کست مردم خیناخ مطلب مردمای چیزا بوده دیگه، دهقان چیز بوده، مطلب دهقان کمی سیش بوده، زیادتر مردمایش کست چوپانی والا کست زندگی میکرده. خب اونا طرف مصریا که تو هم زندگی از نه تو هم شهری زندگی و اونا کست از خود فرعون داشتن، فرعوناش کست احرام داشتن و دربار داشتن و اونجی کست قحطی نموشده، مردمایش کست فول لوش والا کست زندگی می داشتن دیگه. اونا کست فول صحیح حکومت داشتن، صحیح چیز داشتن، بس اونا هم یار خو مو خدزنا از خود لنگویج داشتن وشنی دیگه، مطلب ریکاردینگ میکردن، تمام چیز کست از خود مدیسن داشتن، انجینیرینگ داشتن، فرست کلاس کست دیگه. او تو یار یک مردم فول پیشرفته است، بس مردمای یهودی کست متاثر میشدن. گفت یار مو کست د مصر بوری مو مصریا اور زندگی کنی، لایف استایل از نار بگیری. خو لایف استایل مصریا چطور بوده که اونا کست د جایی که یک پروردگار اونا چیز کنه، اونا کست فرعون را کست خدای کست حساب میکردن و اونا کست از خود کاهن داشتن، اونا از خود مختلف لنگویج داشتن، مذهب از نا خوراک از نا مختلف بودن، طرز لباس پوشیدو از نا کست مختلف بودن، طرز کلچر از نا مختلف بودن، عقاید چی کست مختلف بودن. بس یمزو خاطر یهودیا کست کلو متاثر مشد از مصریا کست. بس اینا بریزی کی بگی نه یار مو کست یک پروردگار داره که سر فرعون کدم که مضبوط است، مو دیگه او یک شمور قانون و قواعد میده و پروردگار چر که سر فرعون زور است، قانون قواعد زور مو باید اور کست فالو کنیم. بس امزو خاطر کست اینا گو چیز ضرورت داره که سر فرعون کده مضبوط باشه. بس امزو خاطر نه خدا جور نه، بس امزو خاطر اینا کست یک دنه هیرو جور نه، هیرو کست د نام موسی که موسی کست نه صرف د خودی درباری چیزا کست کټش د فرعون کټش د کیس کلچر شي خبر از چیزیش خبر نه، اون یک کټ انجینیر جوړ شد که شهرار مثل دیگه مثل فرعون اور که اونا شهر جور میکرده
مثل فرعونا و دلیر بودن، فوج خسته چیزام کردن، فوج خسته جنرالش جوش دن، فوج خسته بردن فوجی خود مصر خسته، فوج خود فرعون را قد دیگه قوما جنگ کردن، اونها خسته شکست دادن دیگه. تو خب مطلب تمام از چیزا، لیکن باوجود از او خسته چیکار نکی، زندگی که فرعون برایش پروواید کرده ده ایز پرنس خسته، او زندگی رو خسته ایلامونه، او زندگی رو قلقت میزنه، زندگی انجینیرینگ قلقت میزنه، زندگی جنرالی قلقت میزنه، زندگی پرنس را قلقت میزنه. مایه کسته او کسته یک پرافیتی خدا جور میشه، پرورد چیزا جور میشه. مثل دیگه یهودیا رو کسته گوسپو و بوز چرندو کسته شروع مونه، این زندگی رو کسته دیگه. تو خو مطلب کمپریزن درامونه، مگه تو که مثلا کسته این زندگی که شما در صورت چوپان مونین تو دل تاره نکن، تو خود پیغمبر شما گیروی شما کسته که یک زمانو پرنس بوده، یک زمانو جنرال بوده، یک زمانو کسته انجینیر بوده، کسته تو خود تمام چیزا ریلنه. رنگیز شما رو یک چوپان مای جور میشه، رنگیز شما رو یک لایف استایل جور میشه، منی خیمه کسته زندگی نه. تو دیگه او کسته نه صرف کسته زندگی شما کسته قد زندگی فرعونا کده از اونا کده برتره بهتره، چرا شما کسته پروردگار رمونین یا یک شما کده بهتر مذهب دارین، شما برگزیده مردمی پروردگار هستین. تو این تمام ازی چیزا کسته، تمام از استوریا کسته اون خود یک مقصد داره. و علاوه ازو کسته بس حضرت موسی کسته مور دربار فرعون کسته، فرعون هم خودتو پروردگار کسته پرستش کنو، کسته تو خدا نی است، تو کده بالتر خدا است. بس برای اینکه فرعون را ثابت کنه دیگه شما استوریش خبر هستین که کسته دندیخ پرتاونه، دندیش کسته مار جور میشه، از راهبام کسته کاهنایی که اونا داشته اونام کسته دندای خیارسیخ پرتا اونام مار جور میشه، لیکن مار ازی مار زور مخره. یا اموتر کسته استوری خبره که دریای نیل رو فول سرخ مونه، بس و اموتر کسته بلیز ناکسته وبا میره، مختلف اقسام وبا کسته بلیز ناکسته میره، لیکن فرعون کسته از اینکه با کسته متاثر نمیشه دیگه. مطلب تو مگه چیزا کسته نه صرف خدایزم کسته زو کده زور است، بلکه هیرویزم کسته از کاهنات نه کده زور است. مطلب اینی کرامات دارین، تا سوپر نیچرال کسته پاور دارین، تا سپرمین انسان کسته است. خب دیگه در نظر از ما کسته این مطلب دیگه حسام داره، ما نمیخوایم کسته شما رو دردسر کنم. در نظر از ما کسته ما مین تایپ استوری خور کسته که گفتم که مثلا کسته یک مردمی که تو وقتی دو قوم دارینه، یک قوم است که مثلا کسته واقعا در اکچوال صورت در صورت مصریه کسته اونا سوپر پاور است، همسایه خور کسته قبضه کردن، بلیزنا کسته اونا شکست دادن و اونا کسته خودتو لنگویج دارن، خودتو زبان دارن، هر چیز کسته دیتیل ریکاردینگ مونن، انجینیرینگ از ناز بس که مضبوط است، دریای نیل رو خوب صحیح کسته کنترل مونن، خوب آبی گذرگاه برایش جور کردن، لبزو کسته خوب صحیح چیزا مونن برای ذخایر خوراک کسته برای خود خوب صحیح گرینری کسته جور کردن، منی مدیسن کسته اونا خوب ترقی کردن، اهرامار کسته که اونا جور کردن، شهری آبادی که مونن، مردمای که منیج مونن، صحیح عقاید و صحیح کلچر و صحیح خوراک و صحیح فود و هر چیز کسته خودون خو جور کردن که اثر مردمای اطرافش کسته بسیار بسیار کسته سوپریر بده. دیگه علی مثلا کسته مصریا کسته از لیبیا موجوده لیبیا کسته حکومت از نام ماده تا موجوده ترکیه کسته اینا کسته زیر دیستی فرعونا کسته یک زمان کسته یعنی کلان حکومت کسته داشتن. مقابل ازو کسته این مردم کسته اینا مختلف قبایلی مردم بودن، اینا حتی منی درا منی خوب زمینا که بوده و مردمای لوکل بودن، اینا کسته دبلی کووا کسته استستی ریزه ریزه ویلیجا کسته داشتن. بعد از بعد استستی اینا کسته منی شهرامای شهرارم کسته اینا قبضه نقد دیگه مردم جنگن فسادن مطلب کسته شکست میدن و دیگه مردم کسته قبضه نن. باوجود ازو کسته خو اینا طرف مصر کسته از لحاظی کلچر، از لحاظی فرهنگ، از لحاظی اقتصاد، از لحاظی طرز زندگی، از لحاظ کسته اینا مردماش کستوم کده مردماش متاثر میشن. بس اون لیدرشپ مردماش برای که مردماش خود رو منظم کنن، برای که مردماش خود رو چیزا بده بگه یار مو کست بخوای قوم جوش نمی قبایل کست قوم جوش کنی و اینا کس مس خود کلچر دست خود زبان خو میفوز کنی چیزی خو میفوز کنی، بس اینا کست در صورت تر هیرو کست جورنه تر لیجند کست جورنه زمانم واقعا کست توتال چیز است. مثلا ما گفتم استوری بوده که مردمان قد مصریا جنگ شده لیکن غلام نبودن، بس مردمان مایگریشن شدن لیکن مصریا اونا رو زور کست برو بدر کردن، منیز فرعون غرق نشدن و او کست یهودی مردم نبودن، اونا کست میکسچر کست مردمان بودن. وای اسی برت والا کست استوری کست ای کست صرف دیگه مردمان نبوده، دیگه مردمان کست بریزی کست بودن. دیگه شما
مسئله این است که مو هیستوریار بعد از چند هزار سال بعد کس مو هیستوریار کس من و ان کس قبول نمیگه، یار هیستوریا کس کتابی است. در نظر از ما مطلب پورا دیتیلش نگفتم. یوتیوب کس پور است از ویدیو کس، گوگل کس پور است، اینترنت پیش است. ما صرف یک اشاره کردم. ما میخوایم که شما خودون مزید کس درباره ازی کس تحقیق کن، برنتوخ کن، سرچ کن. چرا که این کس یک تاریخی چیز است، نه مثلا یک چیز است که تو میگه اگر تو متبیر میگه در عنوان عقیده است، باز یک پیغمبر است، باز او قرار میتن او خو ولی ایده دیگه، مطلب تو بلی اینی تینگ تو میتونی عقیده داشته باشی. لیکن ما میگم اگر تو عقیدم داری، تو عقیده است، تو باید کس کور نباشه. و از دل ازی کس یک چیز دیگه هم کس مو صرف تو نمیتونی کلچر خور کس ایتر نگاه کنی که بگیار مو یک روز کس کلچر دی مناو منی، من یک روز مو کس توپی ازرگی مو بشی، مو کولی ازرگی کالا ازرگی مو بشی، مو کس دنبوریخ کس برو بدر منی و مو کس مطلب پرده خور برو بدنی، لالنچه خور کس آوار منی و گلیم خور آوارنی، خوراکی ازرگی میری، یک دوایی ازرگی میری، بس مو کس کلچر مو محفوظ شد. نه کلچر کس تو محفوظ نمیشه. کلچر اوتر محفوظ میشه که تو کس باید در صورت هیستوریا کس تو بیر، تو زرد لیجندز کس تو داره، زرد سوپر هیروز داره. یعنی امریکا تو خدمتش کی چه قص کلو سوپر هیروز کس کی برو بدرشته مناخو یک دینش واقعا تمام کس ایمیجینیشنز است. لیکن منی از ایمیجینیشنز کس اون اکچوال شعار نشون ده. مثلا کس شما منی از کس چیزا بتمن که شما بگید تو بتمن کس پورا استوریش کس گردی نیویورک سیتی کسته جور میشه. پورا نیویورک سیتی کسته اونا کسته دمگت پورا واقعا که میشه دمنی نیویورک سیتی میشه و تور نشوم ده خوش تور کارپوریت هستش، تور شهر هستن، تکنالوژی هر کسته تور نشوم میدن و کارپوریشن هر کسته تور نشوم میده و کرپشن کسته تور منیش کسته نشوم میده. تو مطلب ایتنی که مطلب تو تمام ش کسته ایمیجینری است. بلی یک اکچوال شهر، بلی یک اکچوال کلچر، بلی یک اکچوال لنگویج، بلی یک اکچوال لایف استایل، یک اکچوال اقتصاد کسته اونا د بلی بنیاد ازو کسته اونا کسته چیکار نه که مثلا کسته یک دنه چیز یک دنه سوپر هیرو کسته بن جور یا اسپایدرمن کسته موتر که تو بریز کسته بینگن. خب یا کسته شما کسته دیگه چیزارم کسته تو بگنی سپرمین را کسته که شما میگنی تو خینا مثلا هیچ کدام از نه کسته اکچوال چیزانی است، لیکن اونا کسته دبلی یا آیرن مین کسته شما تو کنی نه تو کنی یا مطلب کسته کپتن امریکا کسته شما توگن تو خینا مثلا کسته هیستوریا است که اولاتای رزه کی گوش اونا کسته د زیناش ممنه و اگر فر مثال کسته تو د ترویزو کسته نه تو صرف درس اخلاقیات کسته اونار میدی تو د ترویزو نه کسته رجحان از نار کسته د طرف چیز مبرکی یاره سپرمین سوپر والا کسته تو کوالیتیز کسته تو د صورت تکنولوژی کسته تو حاصل میتنی علی بیتمن خو بچیک دنه سیت است دیگه علی منیزو کسته تروی پیسې کسته نو تکنولوژی جوړ نه د صورت یو تکنولوژی کسته سوپر مین کوالیتی نه که بغیر از تکنولوژی خو عام انسان دیگه اموتر آیرن مین تو یک عام انسان است، لیکن اونگه خو ما سیت جوړ من ما کسته زریزو کسته ما پیسې خور کسته تر تکنولوژی جوړ کو اگزو اکسکلیټن کسته بریز خود کی جوړ نه د صورت آیرن مین که پاورز میده که اون صرف پرواز میتنه و جنگ میتنه و غیره و غیره کسته قدزو میتنه تو دیگه او کسته د دماغ اولاتایخ میشنه که یار گر تو میخوایی کسته تو سوپر هیرو جور شونی رایزو است که تو مطلب اقتصاد خو مضبوط کنه بور سیٹ جور شنو سیٹ شو پیسه کی بدر کدی زریزو پیسه کسته تو میتنه منی تکنولوژی کنی او تکنولوژی کسته تو سوپر هیومن کوالیتیز کسته دمنی است کسته پرودوس نه خو او گا زمان کسته این چیزا کسته چرکی نبود تکنولوژی نبود دیگه او زمان کسته اونام گفت مو سوپر نیچرال پاورز از کجا بگیری باید کسته از خدا بگیری اور کسته در صورت معجزه بگیری یا لیکن مثلا کسته تکنولوژی که ماده به ضرورت نمیشه که تو بگیاری سوپر پاور کوالیتیز کسته مو باید از خدا بگیری نه تو میگی نه این کسته تکنولوژی کسته مور سوپر هیومن کسته کوالیتیز یا سوپر هیومن کسته طاقت کسته مور میده دیگه آیا از دل زی مو درس گرفته میتونی اگر تو میخوای تو واقعا کلچر خور چیزا کنی نگاه کنی واقعا زیبان خو نگاه کنی واقعا اولاتای اخلاقیات درس بدی واقعا اولاتای چیزا کنی تو صرف در صورت گفتون هم شینال ما که بگم مردم زیاتر خواو مر زیاتر مردم کس گوش نمونه زیاتر لیکن اگر تو در صورت استوری مگی اور تو در صورت لیجند مگی در صورت اپیک مگی امتر که قصه حضرت موسی علیه السلام است امتر که متر قصه رستم و سهراب است یا میتر که مثلا کسته د مدرن دور تو قصه سپرمین تو بریش جورنی بیتمن جورنی آیرن مین جورنی اسپایدرمن کسته که تو جورنی یک کسته اولاتار متاثر نه و اولتا کسته د ترویزو کسته کوشش مونه که مثلا کسته اون متر کرکترا کسته مثل مزو سوپر هیروای کسته اون خودون چه متر کوالیتیز کسته د منیخ کسته بایره
و این است در نظر از من مین پیغام از این ویدیو است. دوستا اگر شما قد استوری که ما گفتم قد از او اگری نمونین، قد تاریخ که ما گفتم قد از او اگری اگر نمونین، دیسگرینین و شما کست یک بهتر اکسپلینیشن دارین یا مطلب میگین نه باز گبایست تو غلط است میتونین شما پوینت اوت کنین، ما کست خوشحال میشم. یا اگر شما مثلا خودون شما کست یگو اکسپکت دیگه تاریخ دارین یا هیستوری دارین یا در نظر شما کست یگو ایده دارین، یگو چیزا دارین که مطلب برای جامعه از مو کست انسپایرینگ است یا برای بهتری از او کست است یا سوال دارین یا کوئسچنز دارین، دز ما بیرسن ما کست خوشحال میشم. یک جان تشکر.